سلام، امروز میخوام از واقعیت‌های متناقضی درباره انسولین براتون بگم که واقعا جالبن. خیلی‌ها براشون این سوال پیش میاد که بالاخره انسولین خوبه یا بد؟ در آخر این ویدیو این سوال براتون حل میشه. وقتی با اطلاعات متناقض روبرو میشیم باید بریم جلو و ببینیم قضیه از چه قراره و به جوابهای جالبی میرسیم. به طور خلاصه اگه بخوام بگم، از یه طرف انسولین خیلی فواید برای بدن داره و از سوی دیگه شنیدیم و یا میدونیم که توصیه میشه تا از ترشح زیاد انسولین جلوگیری بشه. اول در مورد این تناقض‌ها صحبت میکنم و در قدم بعدی سعی میکنم جوابی برای این معما بدم. حالا بریم ببینیم این تناقض‌ها چی هستن. دلیل اصلی که رژیم کتو یا روزه متناوب حلال خیلی از مشکلات سلامت هستند اینه که انسولین رو کاهش میدن. کاهش انسولین فایده‌های زیادی برای بدن داره. برعکس، برای مثال افرادی که دیابت نوع 1 دارند باید مقدار زیادی انسولین تزریق کنند و هرچه بیشتر انسولین تزریق کنند وضعیت سلامتشون بدتر میشه. اگر به عملکرد انسولین نگاه کنیم متوجه میشیم که انسولین قند خون رو کاهش میده که به نوبه خودش امر مثبتیه. علاوه بر این، انسولین به رشد عضلات کمک میکنه و تاثیر آنابولیک یا سازنده روی عضلات داره. به همین دلیل بعضی از بدنسازها انسولین استفاده میکنن یا کربوهیدرات مصرف میکنن تا انسولینشون بالا بره و عضلاتشون رو تقویت کنه. ولی اگه مقدار زیاد انسولین انقدر بده، چرا به رشد عضلات کمک میکنه؟ در حالی که کمک کردن به رشد عضلات امر مثبتیه. شاید شنیده باشید که بعضیا برای کمک به درمان آلزایمر اسپری انسولین به سینوس هاشون میزنن. خیلی جالبه. معمولا دیابت نوع 3 به آلزایمر نسبت داده میشه. اصطلاح دیابت نوع 3 بیشتر به منظور برجسته کردن ارتباط بین اختلالات متابولیکی مثل دیابت و خطر افزایش ابتلا به بیماری آلزایمر استفاده میشه. تحقیقات نشون دادن که اختلال در متابولیسم گلوکوز میتونه به تخریب عصبی منجر بشه که شباهت‌هایی به آلزایمر داره. به همین دلیل هرچی انسولین در بدن بیشتر باشه وضعیت مغز و عملکرد شناختی بدتر میشه. پس چرا باید برای بهبود علائم آلزایمر از اسپری بینی انسولین استفاده بشه؟ علاوه بر این، انسولین ضد آتروژنیکه، یعنی از رگ‌ها محافظت میکنه. این هم خیلی جالبه چون همیشه شنیدیم که انسولین رگ‌ها رو خراب میکنه و باعث لخته شدن و ایجاد رسوب کلسیم در رگ‌ها و بیماری‌های قلبی میشه. نکته دیگه که باید بدونید این هست که انسولین در واقع LDL یا کلسترول بد رو پایین میاره. این هم کاملا با چیزی که بیشتر افراد میدونن در تضاده. مشخصه که انسولین زیاد باعث افزایش کلسترول بد میشه، به ویژه ذرات کوچیک و متراکم کلسترول بد که برای رگ‌ها بسیار مضرن. نکته دیگه اینه که انسولین باعث گشاد شدن رگ‌ها میشه و به کاهش فشار خون کمک میکنه. بله، این واقعیت داره. اما این کاهش فشار خون با سندرم متابولیک، یعنی حالتی که شخص فشار خون بالا، کلسترول بد و پیش دیابت داره، متضاده. آخه چطور ممکنه انسولین از یه طرف باعث کاهش فشار خون بشه و از طرف دیگه باعث فشار خون بالا و کلسترول بد؟ مورد دیگه این هست که انسولین تولید گلوکوز در کبد رو کاهش میده. این فرآیند رو گلوکونئوژنسیس میگن، یعنی تولید گلوکوز جدید. انسولین تولید گلوکوز تازه رو کاهش میده، یعنی تولید قند جدید در کبد رو مهار میکنه. حالا سوال اینه که چرا افرادی که دیابت یا پیش دیابت دارن صبحها با پدیده سپید دم مواجه میشن زمانی که قند خونشون بالاست، در حالی که روز قبلش هیچ کربوهیدرات یا قندی مصرف نکردن؟ این گلوکوز از کجا میاد؟ گفتیم که کبد این کار رو نمیکنه چون انسولین جلوش رو میگیره. جالبه که انسولین به رشد عضلات کمک میکنه و مانع تخریب عضلات هم میشه و از تحلیل عضلانی جلوگیری میکنه. اما چرا افرادی که سطح انسولین بالایی دارن دچار تحلیل عضلانی شدید میشن و عضله از دست میدن؟ حتما دیدید در اطرافیانتون که افراد دچار به دیابت لاغر میشن. یه نکته دیگه هم اینه که انسولین به جذب پتاسیم و منیزیم کمک میکنه. اما چطور ممکنه افرادی که سطح بالای انسولین دارن دچار کمبود پتاسیم و منیزیم میشن؟
حتی میشه گفت که هرچی انسولین بیشتر باشه پتاسیم و منیزیم کمتری در بدن میمونه. مورد بعدی مربوط به بافت چربی میشه. اصطلاحی هست به نام لیپولیز یا چربی سوزی که به معنای شکستن چربی است و انسولین چربی سوزی رو مهار میکنه، یعنی از تجزیه چربی ها جلوگیری میکنه و بافت چربی رو برای استفاده در آینده حفظ میکنه. اما نکته جالب اینجاست که برای اونهایی که سطح انسولین بالایی در خونشون دارن، اون مهار چربی سوزی که انسولین داره درست عمل نمیکنه. یعنی چی؟ یعنی اینکه اسیدهای چرب از سلولهای چربی آزاد میشن و در نهایت وارد رگ‌ها میشن و باعث افزایش سطح چربیهای خون یا لیپیدها میشن که باعث ایجاد تریگلیسیریدها یا چربیهای سگانه، کلسترول یا کلسترول بد میکنن. اینجا هم یه تناقض وجود داره. یه مورد جالب دیگه اینه که انسولین ضد التهاب قوی هست. عجیبه، چون این کاملا برعکس چیزی که خیلی‌ها یاد گرفتن. همیشه شنیدیم که انسولین زیاد باعث التهاب میشه، مخصوصا در افراد دیابتی که انسولین زیادی در بدن دارن، بدنشون پر از التهاب هست. چطور ممکنه انسولین هم ضد التهاب باشه و هم باعث التهاب بشه؟ انسولین آنتی اکسیدان هم هست و خاصیت‌های آنتی اکسیدانی داره. این هم برعکس چیزیه که وقتی افراد مقدار زیادی انسولین در خون دارن اتفاق میفته. اونها اکسیداسیون، آسیب‌های رادیکال‌های آزاد و عوارض عظیم ناشی از دیابت رو تجربه میکنن. این هم یه تناقض دیگه. جالب، افرادی که انسولین زیادی دارن سطح تستوسترونشون کاهش پیدا میکنه، در حالی که در واقعیت انسولین قراره تستوسترون رو افزایش بده. همچنین در صورت وجود انسولین زیاد در بدن پتاسیم بیشتر دفع میشه، در حالی که انسولین در واقع باید پتاسیم رو حفظ کنه. پس دقیقاً چه اتفاقی میفته؟ بالاخره انسولین خوبه یا بد؟ خب چیزی که این تناقضات رو حل میکنه به کنترل انسولین مربوط میشه. پانکراس یا لوزالمعده یا سلولهای بتا انسولین رو تولید میکنن. انسولین از طریق خون به گیرنده های انسولین در بدن میرسه. این گیرنده ها هستند که به سلول های تولید کننده انسولین پیام میدن که چه مقدار انسولین تولید بشه. در واقع نقطه کلیدی این فرایند همون گیرنده سلول هاست. وقتی گیرنده انسولین به انسولین مقاوم بشه یا مقاومت به انسولین اتفاق بیفته، دیگه انسولین کارکرد طبیعی خودش رو از دست میده. عملکرد انسولین زمانی امکان پذیره که گیرنده ها به درستی انسولین رو دریافت کنن و به بدن پیام بدن که چه کاری انجام بده. در مقاومت به انسولین در واقع ما با کمبود انسولین مواجه هستیم. تمام مشکلات و اطلاعات متناقضی که درباره انسولین گفتم در واقع به کمبود انسولین مربوط میشن، نه به زیاد بودن انسولین. شاید انسولین زیادی در خون داشته باشید، اما این انسولین روی گیرنده ها تأثیری نمیذارن. پس در واقعیت در دیابت و سایر مشکلات مشابه مشکل اصلی کمبود انسولین هست. انسولین مفیدی که سلول ها میتونن جذبش کنن. با دونستن این نکته تمام تناقضات درباره انسولین معنا پیدا میکنه. همه این تناقضات رو میشه با فهم مقاومت به انسولین توضیح داد. یعنی انسولین تا اون جایی مفید هست که سلول های گیرنده به اون جواب بدن. حالا چطور میتونیم مقاومت به انسولین رو برطرف کنیم؟ سطح بالای انسولین خودش باعث ایجاد مقاومت به انسولین میشه. یعنی هر چقدر این هورمون بیشتر بشه، حساسیت گیرنده ها بهش کمتر میشه. هر چقدر بیشتر کربوهیدرات مصرف کنید، مقاومت به انسولین هم بیشتر میشه. همچنین تعداد دفعات غذا خوردن هم عامل مهمیه. حتی مصرف بیش از حد پروتئین میتونه مشکل رو بدتر کنه، چون پروتئین اضافی به قند تبدیل میشه. عوامل دیگه‌ای هم هست مثل بیخوابی، استرس، کورتیزول، داروی پردنیزون که یه نوع کورتیزول هست، چربی‌های ترانس و روغن‌های امگا 6 که باعث التهاب میشن. همگی میتونن باعث بدتر شدن مقاومت به انسولین بشن. التهاب به طور کلی باعث مقاومت به انسولین میشه.
بهترین راه استفاده از رژیم کتوژنیک سالم و روزه‌داری متناوبه. این دو کار تاثیر زیادی در بهبود مقاومت به انسولین دارند. برای مثال دیابتی‌های نوع 1 روزانه حدود 40 تا 80 واحد انسولین سریع الاثر و بین 25 تا 30 واحد انسولین با اثر کند میزنن. این مقدار انسولین واقعا زیاده و انسولین هم ارزون نیست. دکتر برگ اشاره میکنه که ویدیویی درباره یک فرد مبتلا به دیابت نوع 1 ضبط کرده که به انسولین وابسته بوده و بعد از اینکه رژیم کتوژنیک رو شروع کرده و روزه‌داری متناوب رو امتحان کرده فقط 2 واحد تا 5 واحد انسولین سریع الاثر میزنه. این کاهش در نیاز به انسولین از 40 تا 80 واحد به 2 تا 5 واحد واقعا شگفت انگیزه. چون هر چقدر که انسولین بیشتر بزنید مقاومت بیشتری هم ایجاد میکنه به انسولین. آیا راه‌های دیگه‌ای هم هست که بتونید این فرایند رو تندتر کنید و مقاومت در گیرنده‌های انسولین رو کم کنید؟ بله. ورزش منظم خیلی مفیده. استرس رو باید کم کرد، بیشتر بخوابید و سرکه سیب رو به طور منظم مصرف کنید. مثلا یک قاشق غذاخوری با آب. برای قند خون و انسولین خیلی مفیده. بربرین یا زرشک گیاه عالیه که توی این شرایط کمک کننده است. دارچین هم خوبه، کروم، روی، ویتامین دی، منیزیم و پتاسیم هم مفیدن و اسیدهای چرب امگا 3 هم نباید فراموش بشن. فقط بدونید تنها 2 چیزی که انسولین رو افزایش نمیدن چربی و فیبرن. به همین خاطر سالاد زیاد تو برنامه غذایی خیلی مفیده. همینطور چربی‌های مفید رو تو رژیم غذاییتون زیاد کنید چون روی انسولین تاثیر نمیذارن. البته در صورت کم کردن کربوهیدرات. اگر این ویدیو اطلاعات مفیدی براتون داشت، اون رو به کسانی که ممکنه براشون مفید باشه به اشتراک بذارید. یه نکته دیگه، اگه تا الان صفحه رو سابسکرایب نکردید این کار رو بکنید لطفاً تا من با انرژی بیشتر ویدیوهای بهتری براتون تهیه کنم. روزتون خوش.